دوستا و قومای گل سلام. امروز که میخوایم قدر شما یک نیچرال فینومنا را که شیر کنم که در سایبریا شده در علاقه یخبستان ایریه یا حساب کنی که در نوردن ایریه رشیا که شما آرورا را خود نرمالی شنیدین. آرورا که مو دانسی لایس است مختلف کلر که مطلب نرمالی در طرف قطب شمال بعض اوقات میشه. لیکن یعنی که پیلرز است فقط پایه‌وری مطلب شما بنی چیزا که شاید همی پیکچر همی فوتور که دراو میگردین همی تو مختلف کلرز ازی پیلرز است فقط که از زمین رفته تا آسمان را که چندان خوشنمای فوتو آود ما خواستم اول شما فوتوایش تو که اکسپلینیشن چی که بسیار ساده در نظر من بسیار یک اینترستینگ فینومنا آمد. چیزی که صرف در قطب شمال میشه مطلب طرف نوردن ایریا میشه و ایریا که مطلب فول یخ است اتماسفیر که آو یا بخاری آو که در اتماسفیر که وقتی که دمانه سنو چینج میشه وزو که لایت ریفلکت مونه دیگه باز رایت ریفلکت که مونه باز این میتر فینومنا که جور میشه مطلب ما شما ساینتیفیک پروسس شکسته گفتم. لیکن خالی ما میخوایم که شما بینگرین خوشنمایشون چرا از خاطر ازی که وقتی که مطلبی تر فوتو اول که پیر شد شما خبرین که ایتم یوکرین قدرشیا که در حالت جنگ است باز جایر که فوج یوکرین که سپیشی فوجی رشیا که گرفته بازیرم شما خبر هستین که منی نیتو و رشیا که گومگوی ازی است که مطلب اونا برای نیوکلر هتیار والا که یک دیگه که دمکی آمدم به تو استعمال نکردم به تو استعمال نکو بازمزو خاطر وقتی که تر فوتوها که اولا مات مردم خلقت که گو تایپی ویپنز است شاید که زیریزی که اینا میخواه که سیتلایتس را ده و شما خبر هستن که چیزا که استارلینک که نامزی چیزا نامزی مرتکه که زیاد مرفت که کلو پاپولره در ایتون مطابق خود به هر حال ما که نام استارلینک گفتم نرمالی زیادی مردم ها که خبر است درباره چیز ایلان مسک ما میخواستم نام بزرگ بگیرم دیگه زیادی مردم ها که ایلان مسک نام کمپانیش خبر یک دنیزو که نام کمپانیشی استارلینک است که درو فری اینترنت که پروواید نه هم در یوکرین که جنگ به زمین تمام که مطلب ایران یک بی‌نظمی شد مطلب یک احتجاج که مردم ها که در اون برای نام که اینترنت سرویس که پروواید نچه که حکومت که اینترنت نار کی کٹ کرد به هر حال باز چرا که مطلب سیتلایتس که بسیار کلان تریت برای فوجی رشیان که از خاطر ازی که مو پریسیژن والا ویپنز که درو نیتو درو پروواید نه برای یوکرین که بازمزو خاطر مردم ها درو اکسپکت مونه که برای زی که رشیا گو ریسپاند بده بازمو انتظار مردم ها یعنی تر یک نیچرال فینومنام که آمد مثلی ازی چیزا وری در ورتیکل یا ورتیکل لایتس پیلرز وری دیگه باز مردم ها خیل اونایی که فیمیلیر نبود اونا خیال کرد که میتونه گو نو تایپی ویپن است که مطلب میتونه گو تایپی لیزرز است که زمین که نادرو طرفی آسمان درو چیزا نه و چیزا که تارگت نه استارلینک وری یا تر که میلیتری چیزا سیتلایتس که اونا که تارگت کنه. خب مطلب یک چند فوتو اینا ریسنت است که شما در اونجا میگن دیگه باز ویکی‌پدیا هم که چند خوشنمای فوتو هم داشت چل که مطلب یک نو فینومنا نیست شما میتونید توکن لایت پیلر ذکر شما ولی ویکی‌پدیا سرچ کن شما که چند خوشنمای فوتوهاش که شما میگن تو مطلب مو ریمبو کلر که بیسیکلی است تا اینجا شما رو که در اون میخواین نشون بده که چطور که مطلب یا پیر میشه که مثلا نگاه دانه تر در صورت یک میرر لایت سورس باشه و زین تر تو ریفلکت دیگه از خاطر که در صورت پیلرز معلوم میشه تو خیلی نرمالی مطلب دیگه جای زمین نمیشه و ایریا میشه که مطلب تمپریچر کافی یخ رنگ چیز ایریا سایبریا ایریا رشیا که یا نوردرن ایریا کانادا که یا مطلب آلاسکا یا امریکا دیگه و ایریا که چرا که دومره هوا که نمی هوا ناس زیادتر در صورتی از بس که یخه نمی هوا که در صورت کریستالز میشونو کریستالز هی بیسیکلی دیگه آیس کریستالز هی بیسیکلی برف که تا ولی بازو که لایت سره انتر مطلب ریفلکت کن
تو मतलब قصة نشوف من شمار قصة मतलब مقصد از ما بود که اینا قصة natural فینومنا است بس او ایریا کی کولد بدی تر قصة زیادتر ای چیزا نشو میده تو मतलब دیگه جای که فرض مثال قضیت یخنیه یا मतलब قضیت چیزا نه یک دانه मतलब برو بدر میشه تو خیلی ایریا که मतलब काफी برف تو خود زمین دبلی درختام قصة برفش مو میگن که मतलब یخیا است بس لازمی است که طرف نوردن ایریا چرکی مطابق ویکیپیدیا از بلاروس است و موسم هم یخترین منتی موسم کسی گرفتش یعنی در منت جنوری کسی فوتو کشیده در اینجا میتن میگن لیکن یکی در اشیا امروز شده امروز کسی تازه मतलब تا هنوز ایری از مو کسی فصل پاییز دیگه فصل پاییز کسی تازه شروع شده یخیا تازه کلر چینج نه لیکن वो एरिया कस्ता काफी यक्ष टेम्परेचर काफी था पर हम एक्सपेक्टेशन प्रोडिक्शन हम भी ऐसा कि मतलब इमसाल यखिया कस्ते में इतना काफी ज्यादा यख बाशा و اگر فرق شي मतलब ये مشه برای اقتصاد دنیا که استخاص پر اثر انداز مشه اگر امسال काफी زیاد یخ شد ریزن چی तरह شما خبرن که منه وقت که روسیه و اوکراین منه یک دیگه که درو جنگ نه سپلای گیس که است از روسیه کٹ شده در کلانترین اکانومی یوروپ کی جرمنی است خاص طور پر زیادستان زیاد اثر انداز شده و شما خبرن که از پیش ما خبر نیم شما هیستوریکال بکگراند خبر است یعنی وقتی که मतलब هیتلر شکست خورد دیگه اونایی که جیت کردن جنگ را رنگه امریکا وری بریتانیا وری فرانس وری روسیه وری मतलब او زمان روسیه نه او زمان کست سوویت یونین یا شوروی در زمان از مو بزینا مو گفت مو کست باید می قوت جنگی جرمنی رو کست ختم کنی برای که ورمو ختم کنی مو کست باید اندستری از زوره ختم کنی چرکی تو که اندستری که داره تو मतलब وار ماشین داره دیگه وقتی هم دل شد تو فل کنان پیمانه میتونه ٹینک جوړ کنی موټر توپ मतलब جوړ کنی جहाज جوړ کنی یا فر مثال دیگه टेक्नोलॉजी کست اگر تو کلان هیوی والا اندستری نداره بس برای تو کست پروڈکشن کلان ویپنز کست هیوی ویپنز کست برای تو سخت میشه بس وار ماشین تو سلو داون میشه بس زمزو خاطر وقتی که اونا اندستریال کپاسیتی جرمنی را که 50% کم کرد کست نه صرف اقتصاد جرمنی بسیار اولم मतलब جنگ تباه کرده اقتصاد چرا لیکن همون اقتصاد که نه اکسپکتیشن که مکت که मतलब این میتونه خود سستین کنه و سستین نمیترسه انفلیشن فول نه صرف دمنه جرمنی بسیار زیاد شد بیرکاری و انفلیشن کسته بلکه پوره یورپ را کسر انداز کرد بزمزو خاطر اینا کسته و قانون بدلی کرد و پالیسی کسته بدلی کرد علاوه کرد که मतलब جرمنی کسته مو اندستریال پیمانه کسته برای پروواید کرد به هر حال نیچرال فینومنا قد جیوپالیتیکس ارتش کسته کم مکس کردم منیزی ویدیو کسته امیدوارم که شما کسته از این کسته یکو چیز یاد گرفته باشین کم از کم یک ساینسی یکو چیز یاد گرفته باشین تشکر شما خوش